با سیب زمینی و پیاز یه شام جدید و لذیذ تجربه کن. با اکوکوک همراه باشید. 6 عدد سیب زمینی کوچیک یا 4 عدد بزرگ که پوست گرفتید رو از وسط نصف کنید. بعد اسلایس کنید تا شکل هلالی بشه. سیب زمینی ها رو داخل روغن بریزید تا سرخ بشه. دو عدد پیاز رو خلالی خرد کنید. پیاز رو اضافه و سرخ کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. داخل یک کاسه 6 عدد تخم مرغ، نصف قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه بریزید و هم بزنید. باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. سیب زمینی و پیازی که سرخ شدن رو از تاب و روغن خارج کنید. به مخلوط تخم مرغ اضافه کنید و هم بزنید. برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. داخل تابه‌ای که کمی روغن ریختید بریزید. یکم روش رو صاف کنید. در تابه رو ببندید. یه طرفش که گرفت با کمک بشقاب برگردونید تا طرف دیگرش هم برشته بشه. داخل ظرف سرو برگردونید. به همین راحتی تو کمترین زمان و با کمترین مواد یه غذای لذیذ و دلچسب آماده کن. نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید.